Hello everyone, how are you doing today? Hope you are doing great and ready for today's episode. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه و حاضر آماده منتظر درس امروز بوده باشید. و حتما یادتون هست که امروز قرار هست در مورد ادامه مبحث قبلی که ریاضیات بود، ولی در مورد اشکال هندسی و بیشتر هندسی صحبت کنیم. حتما درس خوبی هست، به درتون میخوره، پس با من همراه باشید. ولی اگر هنوز سابسکرایب نکردید ما رو، لطفا سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما خیلی زود مطلع بشید. So let's get started. خب در این درس بخش اول میخوایم بپردازیم به شکل‌های هندسی و solids. shape به معنی شکل هست، همه اینا شکل هندسی هستن، but solids have dimensions. solids یعنی حجم‌ها، یعنی حجم دارن و بعد دارن، توشون میتونیم چیزی بذاریم داخلشون، ولی بقیه شکل‌ها در واقع دو بعدی هستن و سطح هستن، صاف هستن. خب بریم ببینیم که این شکل‌ها چی هستن. اولین شکل square is a shape with four sides, as you can see, side 1 2 3 4 and all the sides are equal. خب square یعنی مربع، همون چهار ضلعی هست. It has four sides، چهار تا ساید، چهار تا ضلع یا چهار تا طرف داره و همه ضلع‌هاش هم با هم برابر هستن. equal رو در درس قبل خونده بودیم. The next shape is rectangle. You can see a rectangle has two length and two widths. خب width همونطور که میبینید از کلمه wide میاد. width یعنی عرض، اون قسمت کوچیک‌تر هست، و length یا میتونید حرف G رو هم نخونید، بگید length or length به معنی طول هست. شکل بعد rhombus دارید میبینید لوزی هست. بعضی وقتا هم به شکل حالا اون برگ خشت توی بازی ورق، بازی کارت ورق در نظر میگیریم و دایموند هم ممکنه بشنوید، اما از نظر ریاضی در ریاضیات به این شکل میگن rhombus. Next one is trapezium چی هست میبینید. It has two parallel sides. دو تا ضلع موازی داره و ما در فارسی بهش میگیم زوزنقه. یک چهار ضلعی هست که دو تا ضلع موازی با هم داره. موازی یعنی هیچ وقت اینا با هم نمیرسن و همدیگر رو قطع نمی کنن. trapezium. خب شکل بعدی. Again this shape has four sides and they are parallel 2 by 2. It is called a parallelogram یعنی متوازی الاضلاع. ضلع‌های روبرو دو به دو با هم مساوی و موازی هستن. متوازی الاضلاع. خب اگر ما سکوئر رو بکشیمش، بهش حجم بدیم، یعنی در واقع از هر طرف بهش اضافه کنیم، شکل یک باکس یا کیوب در واقع به دست میاد. جعبه ها معمولا شکل کیوب دارن. مکعب، کیوب، که در درس قبل گفتم وقتی از کیوب حرف میزنیم در واقع توان 3 میشد. وقتی میخوایم حجم یه چیز رو بسنجیم میگیم cubed or cubic meter for example، یعنی متر مکعب، چون ضرب در 3 میشه. پس از همین کیوب میاد به معنی مکعب. خب شکل بعدی رو ببینید. به چشمتون آشنا نیست این شکل یا اسمش پنتاگون. خب پنتاگون در واقع 5 ضلع داره و شاید اسم پنتاگون رو شنیده باشید. مقر فرماندهی وزارت دفاع آمریکاست. پنتاگون شنیدین دیگه حتما، همین هست. پنتاگون. خب پنتا از کلمه یونانی میاد، در واقع عدد 5 هست و گان اینجا به معنی ضلع یا سایت هست. پس میشه 5 ضلعی که دارید شکلش رو میبینید. Next one, how many sides do we have in this shape? We have 6 sides. So this is a hexagon. خب hexagon
6 ضلعی هست دیگه. پس هگزا هم باز از اعداد یونانی در واقع میاد و معنی 6 رو میده، هگزاگون. و بعدی آکتاگون، آکتاگون، آکتاگون. آکتا به معنی 8 هست. کلمه آکتاپس یادتونه 8 پا؟ دقیقاً آکتا یعنی 8. پس این شکل هم 8 ضلعی هست، آکتاگون. خب اگر که ضلع‌های بیشتری داشته باشه که دیگه کم کم نزدیک به دایره میشه شکلمون، پلیگون هم ممکنه بشنوید. پلیگون یعنی چند ضلعی، دیگه نمیگیم چند تا ضلع داره، دقیقاً پلیگون. خب و وقتی که این ضلع‌ها زیاد و زیاد و زیاد و زیاد و تا بی‌نهایت بشن، دیگه کم کم ضلع از بین میره، چون انقدر این گوشه‌ها کوچیک میشن که دیگه ضلعی وجود نداره و شکلمون تبدیل میشه به چی؟ A circle. A circle. خب تبدیل میشه به دایره. در مورد دایره اگر که ما بخوایم محیط دایره، مساحت دایره اینا رو حساب کنیم، خب با یه سری بخش‌های دیگه باید آشنا بشیم در مورد دایره. First, this red line which crosses the center and divides the circle into 2 equal halves is called diameter. خب diameter به معنی قطر دایره هست. خط صافی که دایره رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنه و از مرکز دایره هم میگذره. This small line is called radius. خب اگر قطر رو نصفش کنیم، نصف قطر میشه شعاع، radius. خب وقتی که ما چند تا خط بکشیم یا شعاع‌های دایره رو بکشیم، این بخشی که اینجا به وجود میاد در واقع یه قوس هست، مثل حالا تاق بگیم، قوس بگیم، بهش میگیم arc که در دایره این arc همون کمان هست. و اگر که در کلمه در واقع در فرانسه این کلمه رو داریم، در کلمه arc en ciel، رنگین کمان، دقیقاً کلمه arc توش به کار رفته. خب حالا دایره رو اگه بکشیمش و بهش حجم بدیم، شاید اینجا من خیلی خوب نتونسته باشم بکشم، نمیدونم، سخت بوده، ولی یک توپ رو در نظر بگیرید، کره زمین رو در نظر بگیرید. همون کلمه کره میشه چی؟ sphere. دقت کنید اس کلمه با اس شروع میشه، پس ا نداریم. sphere به معنی کره هست. خب این شکل رو ببینید، اگه برش گردونیم it's a cone like ice cream cone. خب قیف بستنی رو بهش میگیم کون دیگه. کون میشه مخروط، یک شکل مخروطی. حالا من برعکس کشیدم، برای بستنی باید بچرخونیمش آیس کریم کون، پس از همین شکل ظاهری کون میاد که مخروط هست. خب مخروط در واقع مثل اینه که یه مثلثی رو روی یک دایره قرار داده باشیم، ولی حواستون باشه این حجم داره، یعنی توش ما میتونیم کلی بستنی بریزیم. خب به این قسمت انتهایی که کفش هست میگیم بیس. خب اون سطح پایینیش، حالا ممکنه برش گردونیم سطح بالایی بشه، در هر حال اون سطحی که مسطح هست رو بهش میگیم بیس. خب حالا این شکل رو ببینید. این شکل اگر که شما یک مربع رو در نظر بگیرید که از هر ضلعش یه مثلث اومده بالا و داخلش یه حجمی داره، مثل چی؟ اگر کشور مصر، یکی از دیدنی های کشور مصر چی هست؟ اهرام مصر، اهرام ثلاثه مصر، و بهشون چی میگن؟ پیرامید. حواستون نباشه، خیلی شنیدم این رو اشتباهاً پیرامید میخونن، پیرامید به معنی هرم هست، پیرامید. خب هرم هم مثل پیرامید هم مثل کون بیس داره، اون سطح مقطعش میشه بیس، و هر دوتای اینها یه نقطه بالایی دارن. این نقطه تیزشون رو بهش میگیم ایپکس به معنی رأس. بالای بالا رو میگیم ایپکس. و شکل بعدی یک دایره رو در نظر بگیرید که گرفتیم و کشیدیمش، شکل یک لوله دراز شده. شاید توی ماشین، موتور، کسایی که کارهای مکانیکی انجام میدن این کلمه زیاد به گوششون رسیده باشه. سیلندر شکل استوانه هست که در فارسی سیلندر بهش میگیم، شاید شنیده باشید. سیلندر. خب تخت رو پاک میکنم، با یه سری دیگه از این اصطلاحات برمیگردم. Now
we have another shape with 3 sides and 3 angles. خب میبینید 3 تا ضلع داره، 3 تا گوشه، 3 تا زاویه داره. بهش میگیم چی؟ triangle. اسمش به شکلش کاملا مرتبط هست دیگه. angle میبینید، angle یعنی گوشه، زاویه. وقتی 2 تا خط به هم برخورد میکنن بینشون یک گوشه یا زاویه ایجاد میشه. angle. دقت کنید کلمه انگل رو با انجل اشتباه نکنید. انگل جی صدای گ داره میده، پس بعدش ال داریم، ولی تو انجل به معنی فرشته GEL هست، پس اینو حواستون باشه قاطی نکنید. خب it has 3 angles, so we call it triangle. We have different types of triangles. The first triangle has 3 sides which are not equal. Each of them has a different size. هر کدوم از ضلع‌های اون مثلث اول متفاوتن، یه اندازه دارن، با هم مساوی نیستن. به این نوع مثلث میگیم سکیلین. خب مثلث مختلف الاضلاع، یعنی هر ضلعش یه اندازه‌ای داره، مثلا یکی 2 سانتی، یکی 3 سانتی، یکی 4 سانتی. Sometimes two sides of the triangle are equal. We call this type isosceles. خب وقتی که 2 تا ضلع مثلث یک اندازه باشن به این نوع مثلث میگیم isosceles، یعنی مثلث متساوی و ساقین. 2 تا ضلع، 2 تا ساقش یه اندازن. When the 3 sides are equal, we call this triangle equilateral. مثلث متساوی الاضلاع، یعنی هر 3 تا ضلعش با هم این دفعه برابرن. این متساوی و ساقین بود، 2 تا ضلعش برابر بودن، این اضلاع یعنی همه ضلع‌هاش با هم برابرن. equilateral. خب equilateral از 2 تا کلمه اومده. equi از کلمه equal اومده، اگه یادتون باشه در جلسه قبل به معنی مساوی، و lateral means side یعنی ضلع، پس همه ضلعاش مساوی و برابرن. We have another type of triangle in which we have a right angle, a 90-degree angle. یک زاویه 90 درجه داریم، یک زاویه قائمه داریم، right angle. So we call it a right angle triangle، یعنی مثلث قائم و زاویه. خب در مثلث قائم و زاویه یه ویژگی که داریم اینه که همیشه اگر که برگردید به روزهای قدیمتون تو مدرسه، وتر رو باهاش سر و کار داشتیم. توی محاسبات مثلثاتی از کلمه وتر زیاد استفاده میکردیم یا محاسبش میکردیم. خب وتر چیه؟ It's the side right the opposite of the right angle. به اون ضلعی که مقابل زاویه 90 درجه هست میگیم hypotenuse. یعنی وتر. کسایی که سر کارشون با مثلثات هست حتما به این نیاز دارن. hypotenuse. خب you know that in a triangle the sum of all the 3 angles should be 180 degrees. خب در یک مثلث مجموع زاویه های داخل مثلث، هر 3 تا زاویه رو که با هم جمع کنیم باید بشه 180 درجه. The angles, the sum، جلسه قبل خوندیم the sum of یعنی مجموع 3 تا زاویه میشه 180 درجه. خب پس حالا میرسیم به خود زاویه ها. ما انواع زاویه ها رو داریم دیگه. Look at here. If we consider this as a circle, there is no angle, but in a circle we have 360 degrees. خب یعنی اگر داخل یک دایره ما خط بکشیم و زاویه داشته باشیم 360 درجه داریم. یا دیدیم بعضی جا میگن نمای 360 درجه، یعنی شما کامل میتونید یک چرخ کامل بزنید اونجا و همه چی رو ببینید. پس این میشه 360 degrees. Now look at this line. We divide this line by another line and we have 2 angles. خب پس اگه کل این دایره باشه، حالا قسمت بالاییش که دایره رو نصف کرده پس میشه 180 درجه اگه این 360 رو در نظر بگیریم، پایینش هم میشه 180 درجه. خب اگه یه خطی بیاد این خط رو قطع کنه، ما 2 طرف خط 2 تا زاویه داریم و میبینید یه زاویه کوچیک‌تره، تندشی بهش،
یه زاویه بزرگتره. خب if an angle is greater than، یادتونه این علامت رو دیگه، بزرگتر از، ببینید از تمام اصطلاحات درس قبل داریم اینجا استفاده میکنیم. If an angle is greater than, is larger than, is more than 90 degrees, it is called an obtuse angle. Obtuse angle. به این زاویه میگیم زاویه باز، زاویه باز یا منفرج قدیما میگفتیم ها. Obtuse angle. If an angle is less than or smaller than 90 degrees, it is called an acute angle. Acute angle. زاویه بسته یا زاویه تند بهش میگفتیم، یا حاده هم میگفتن، این اسم از عربی اومده بود، حاده. If an angle is bigger than 180, bigger than، مثلا فرض کنید ما میخوایم این قسمت رو ببینیم چقدر میشه، یعنی از این نقطه تا این نقطه، پس خیلی بیشتر 180. It is called a reflex angle. A reflex angle. Now, when we have a line and there is another line with an angle of 90 degrees, this line is called perpendicular. A perpendicular line یعنی یک خط عمود. Perpendicular. And if the angle here is not 90 degrees, it is called diagonal. Diagonal. خط مورب. پس این قائم هست، عمود هست و این مورب هست، کج هست. Diagonal. And if we have two lines that never meet, they go forever and they never come to each other, so we call them parallel lines. Parallel یعنی خطوط موازی. Parallel lines. And here we have a curve. معمولا توی گراف ها، نمودارها ممکنه شما اینو ببینید، منحنی ببینید، خطوطی که صاف نیستن، خب و کج هم نیستن، به این میگیم منحنی، یعنی یک شکستگی، یک قوسی داره. به این خطوط میگیم curve. curve به معنی منحنی هست. خب این هم از زوایا و مثلث. So this was our math lesson. We didn't go deep into the math. We just scratched a little bit the surface of math. خب در 2 جلسه گذشته ما کمی در مورد ریاضی خوندیم و اصلا عمیق نشدیم، چون در تخصص من نیست. باز هم تکرار میکنم، من معلم ریاضی نیستم. فقط از دید یک معلم زبان خواستم یه سری از اصطلاحات و اشکال و اون چیزایی که خیلی شاید دم دست باشه و زیاد ازش استفاده بکنید رو براتون یادآوری بکنم. و گفتم we scratched the surface. توی فارسی میگیم زخمش کردیم، یعنی فقط یه کوچولو با سطحش کار داشتیم و اصلا وارد این مباحث نشدیم. اگر سوالی داشتید میتونید در کامنت ها بر من بذارید، ولی یادتون نره از من مسئله ریاضی نپرسید، چون بلد نیستم و ریاضی خوب نیست. Okay, so till next session, take good care of you and goodbye.